کسانی که در برپایی مراسم امروز روز عاشورا کمک کردن باشید. برای این عزیزان که از ساعات اولیه صبح در خدمت عزاداران بودن حتما دعا بفرمایید. بفرمایید جناب عزیزان، بفرمایید. پنجشنبه حرکت بکنید. بفرمایید عزیزان، حیات بعد هم هستن وارد حرم شدن. بفرمایید. ممنونیم. عزیزان لطف کنن جلوی ایوان رو خالی بفرمایید. عرض کردیم این محل مخصوص توقف دستجات عزاداره. لطف کنید تخلیه بفرمایید.